خودروی MG 350 که متاسفانه به دلیل تصادفی که داشتن ایربگ های راننده و شاگرد عمل کرده بود. ایربگ ها رو تعویض هم کرده بودن ولی باز هم چراغ ایربگ خاموش نشده بود و این لیست از خطاها اسکرین شاتش که قبل از تعمیر خطای سنسور داشته، خطای ایربگ راننده و شاگرد و خطای ایربگ کمربند. ما براشون به صورت کاملا اصولی رفع ایراد کردیم و حالا تست دیگه‌ش رو براتون میزنیم که خطا رو بخونه. میبینید که نو فالت کد. توجه داشته باشین تا زمانی که چراغ ایربگ روشن باشه. اگه شما ایربگ ها رو عوض هم کرده باشید هیچ کدوم از ایربگ ها عمل نمیکنه.